बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पनाह می‌خواهیم از گناه زبان. ما چندین مطالب را در صورت ویدیو در منبرها در مجالس ها از این مسئله و گناه زبان را بیان کردم. بسیار خطرناک گناه زبان. ما گفتم که توهین، غیبت، چغلخوری و دروغ و تمسخر اکثر شیء زبان است. روایت است وقتی که صبح موشه زبان از اعضا و جواره دیگه انسان ها سوال مونه که از مثلا از پای پرسانه که چطور است، دیست چطور است، چیم چطور است، اونا هم بسیار خوب است. لیکن تو اگر مورد حال بیلی، چون که اعضا و جواره انسان که خود رابطه داره دیگه نه، تو مورد اگر در حال بیلی، یعنی تو باعث میشه که مورد استراب قرار بگیری یا مطلب حال ما به حال چونه. چرا؟ چون که تو اینی رو کنترل نمونی، تو خود کنترل نمونی، زبان رو کسی کنترل نمونی. لذا انسان بسیار مواظب از این زبان خو باید باشه. و امزو خاطر منی عرفا عمده این نکته را بیان کرده که در بسیار موارد انسان باید سکوت اختیار کنه. البته امروز که زبان مگم، زبان امروز ای ترجمانیشی یک دفعه است که دایرکت است، یک دفعه ترجمانیشی منی سوشل میدیا از طریق ایگو پوست است، از طریق ایگو ویدیو است، از طریق ایگو گبزدو هست، از طریق ایگو استیتس دو هست که اونجا می زبان را که مثلا ترجمانی شیمونی. لذا مواظب باشی که در گناه زبان مبتلا نشنی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.